سیجینت سوارا یک سازمان شهروند رسانه‌ای به مردم مناطق دورافتاده هندوستان کمک میکنه صداشون رو به گوش دیگران برسونن. برای این کار تنها به یک تلفن نیاز دارن. البته کسایی هم هستن که دغدغه‌هاشون رو در قالب یک آواز بیان میکنن. मारो झंडो राजा गुलमल घूमे घूमे जाए मारो झंडो राजा गुलमल घूमे घूमे जाए आमुजाना देश में गया रे घूमे घूमे जाए आमुजाना देश में गया. اهالی روستای چتیسگر قربانی پیکاری وحشیانه بین دولت هندوستان و شورشیان مائویست بودند. چتیسگر در قلب ناحیه‌ای قرار داره که به راهروی سرخ هندوستان مشهور شده و دولت هندوستان از این رویارویی به عنوان بزرگترین چالش امنیتیش تا به امروز یاد میکنه. هدف مائویست‌ها براندازی دولت هندوستانه. به ادعای اونها توسعه پرشتاب کشور پولدارها رو پولدارتر و فقرا رو فقیرتر کرده. هدف اونها تغییر این رونده. انبگر چوکی دهکده دورافتاده در بخش مرکزی چتیسگره که با نزدیکترین شهر یعنی رایپور 4 ساعت با اتومبیل فاصله داره. در این دهکده میشه منزل بهانساهو رو یافت، کنشگر رسانه‌ای محلی که به باورش دلیل عمده پیوستن جوانان به شورشیان مائویست شکاف روزافزون بین دارا و نداره. छत्तीसगढ़ में एक तो यहाँ पे काफ़ी खनिज है, उद्योग है, जिसके चलते यहाँ पे माओवादी की जो प्रकोप है वो काफ़ी, लेकिन सरकार मतलब उनके बीच के जो बिचौलियाँ हैं और सरकार मतलब हमेशा उनको ठीक करने के लिए हम फौज की व्यवस्था कर रहे हैं. इस चक्कर में गांव के लोग चपेट में आ रहे हैं. مائویست‌ها عمدتاً از بین مردم محلی عضوگیری می‌کنن، مردمی که دولت به نیازهای اولیه اونها بی‌اعتنا بوده. بهانساهو مشغول تحقیق روی این موضوع که چرا در چتیسگر که در بین ایالت‌های هندوستان از بزرگترین تولید کنندگان برقه، روستاییان فراوانی از نعمت برق بی‌بهره‌اند. दीदी आप अपना परिचय देंगे और आपके घर में लाइट है? नहीं, मैं ग्राम दाऊटोला से बोला था. मेरे घर में लाइट नहीं है. लाइन मेरा घर में ज़रूरी है और मेरा बच्चा पढ़ने लिखने में भी तकलीफ़ होता है और मैं बाहर भी कोई तरफ से आता हूँ तो मेरा घर भी अंधेला हो जाता है. وقتی از این نوجوان‌ها پرسیدیم بزرگ که شدن میخوان چه کاره بشن، در بین پاسخ‌های رایجی مثل کریکت باز یا بازرگان، عده‌ای هم بودن که جواب دادن شورشی مائویست. अगर हम किसी स्टोरी को केवल समस्या दिखाने के लिए तो बहुत लोग हैं यहाँ पे, मतलब जैसे लोकल जो अखबार के लोग हैं, टीवी चैनल के लोग हैं, ये लोग भी तो यही सब काम कर रहे हैं, लेकिन वो लोग मतलब गांव तक नहीं पहुँचते हैं और छोटे छोटे मुद्दों को नहीं उछालते हैं, लेकिन हम खोजते हैं छोटे छोटे मुद्दे कहाँ से निकलेगा. سیجینت سوارا با این هدف راه اندازی شد که به مردم امکان شکوه از ناهنجاری‌های زندگی خودشون رو بده و به اونها کمک کنه راه حلی برای مشکلاتشون پیدا کنن. شوبرانشو چودری گزارشگر سابق BBC و مؤسس سیجینت سواراست. As a journalist I covered this war for a long years for BBC and I covered it as a Maoist problem. But when I started visiting, talking to people, what I understood that this is really a break of communication problem. They join them because of some of their problems which have not been solved and they see a ray of hope by joining A or B. اگر به نقشه راه آهن هندوستان نگاه کنید می‌بینید که قسمت بسیار بزرگی از چتیسگر خالیه، جایی که هیچ قطاری نمیره. از نظر ارتباطات هم این ایالت مانند سیاهچال است. 0.5% ایالت به اینترنت متصله و موبایل هم به سختی آنتن میده. بنابراین زمانی که اتفاق بدی میفته مردم پناهگاهی ندارن، ولی لااقل در هر روستا مردم کسی رو سراغ دارن که تلفن داشته باشه و با کمی زحمت جایی هم پیدا میشه که موبایل آنتن بده و همین برای سیجینت کافیه. So what we try is to go to more and more people in those remote areas which we call media dark zones and try to tell people that this is another way of solving your problem. You yourself become a reporter. You pick up your phone, you have voice, you speak a language which others do not understand, but tell your story. بعد از گفتگو با مردم محل بهانساهو حس میکنه زمان عمل رسیده. او با سیجینت تماس میگیره و از روستای خود گزارش ارسال میکنه. अभी मैं ग्राम दाऊटोला में खड़ी हूँ. गांव दाऊटोला में मैं लोगों से चर्चा की तो मुझे पता चला कि यहाँ 40 परिवार ऐसे हैं जिनको बिना लाइट के रहना पड़ता है, लाइट की समस्या है
मैंने पूछा कि लाइट की समस्या कब से है। उनने कहा कि हम लोग 10 साल से 15 साल से परिवार से बंटवारा हुए हैं, लेकिन आज तक हमारे घर में बिजली नहीं लगा है. بعد از اینکه بهان با سیجینت تماس میگیره و داستانش رو روی پیامگیر ضبط میکنه، پیغامش به طور خودکار به صورت فایل صوتی MP3 در میاد، پیوست یک ایمیل میشه و به یکی از اعضای تیم سیجینت فرستاده میشه. اونها پس از ویراستاری داستان رو روی وبسایت سیجینت قرار میدن. آرجون ونکترامن که شغل اصلیش مهندسیه، متخصص کامپیوتریه که شبکه سیجینت رو زنده نگه میداره. او شغل پردرآمدی در آمریکا رو برای کمک به مردمش در هند رها کرد. امروز او در دفتر مرکزی در حال آموزش اعضای تیم شبکه سیجینته. As a non-resident Indian, what was portrayed to me in the US over Facebook and Twitter and Indian media is very different from what's true on the ground. And you don't find out about it until you actually go down into the villages and you meet the people who are at the impact. Then you really get the true picture. And it's not a pretty picture. But it's interesting, people from conflicted areas who are in the worst situations mostly are the ones who are the most enthusiastic. The less crisis that a person comes from, the less enthusiastic they are. قدرت سیجینت در سادگی اونه که اساساً چیزی نیست مگر یک پیامگیر آنلاین. ولی این ترکیب خلاقانه فناوری رد پایین و رد بالا اون رو به آسانی در دسترس همه قرار میده. کاربران داستان‌هاشون رو در سبک‌های مختلف ضبط می‌کنن و سوژه‌ها هم گوناگون و گسترده است، از مسئولین فاسد گرفته تا حقوق زنان. मैं महिलाओं के बारे में कुछ शब्द बोलना चाहती हूँ. शिक्षित माँ तो शिक्षित राष्ट्र, इस बात को तो सब लोग जानते हैं, लेकिन ध्यान तो बहुत कम ही लोग देते हैं. महिलाएं किसी से कम नहीं है. अगर आज के दौर में देखा जाए तो महिलाएं पुरुषों की बराबरी पर चल रही हैं. कहीं कहीं पर तो पुरुषों से आगे आ रही हैं. जिस प्रकार तेल के बिना. وقتی مردم محلی موضوع رو که با اون مواجه هستن گزارش میکنن، تیم سیجینت قضیه رو با ارائه راه حل پیگیری میکنه. پیگیری و حل مشکلات یکی از وظایف سانجه شارماست. او از اعضای تیم و ساکن छत्तीसगढ़. देखना चाहते हैं कि लोग अगर गांव का एकदम निडी व्यक्ति उठा रहा है तो वो मुद्दा उठा रहा है, मतलब जेन्युइन मुद्दा है, तो फिर इस पे हमको एक्शन लेना है. ये अधिकारी भी सोचता है या मीडिया भी सोचता है या हम सब भी सोचते हैं कि वो वॉइस में आता है. तो नवादा गांव से मैं राजीव कुमार. सिमरिया प्रखंड क्षेत्र के नवादा एक ऐसा गांव है कि जहां पे आज़ादी के 65 साल बाद भी अभी तक न तो सड़क की व्यवस्था हो पाई है, न बिजली और न ही पानी की व्यवस्था. यहाँ के लोग आज भी पुराने जमाने की जिंदगी जीते हैं, पर वहाँ के शिक्षकों और विभागीय लापरवाही के कारण उस क्षेत्र में कोई भी अधिकारी नहीं जाते. تیم سیجینت موضوع رو پیگیری کرده و پس از تایید داستان رسانه‌های بزرگ خبری رو در جریان قرار داده و به تلفن زننده پیشنهاد می‌کنند با کدام مقامات دولتی محلی باید تماس بگیره. تا به حال در بیش از 35 مورد پس از گزارش‌های سیجینت مسئولی نسبت به رفع مشکلات اقدام کردند. بهانساهو هنوز مشغول کسب گزارش در روستاست. با فرارسیدن تاریکی در روستای داوطلا، اهالی شبی دیگر رو بدون روشنایی برق آغاز می‌کنند. मेरे घर में बिजली भी नहीं है और खाना बनाने को भी दिक्कत जाते हैं. और मेरा छोटा छोटा बच्चा है ना, वो पढ़ रहा है. एक 8वीं पढ़ रहा है और दूसरा नंबर का 9वीं और पहले वाला 10वीं. तो बोलता है कि मम्मी मेरे घर में बिजली लगाओ. तो मैं बोलता हूँ मैं गरीब हूँ, मैं कहाँ का बिजली लगाऊँ. یک سال پیش این مرد حتی مبلغی به کسی پرداخت که ادعا می‌کرد از شرکت برقه، ولی هنوز برق نداره. قسمت में के सब बोले नहीं है, बाकी बिजली लगा देंगे, इतना पैसा दो बोले. हमने 130 रुपए दिए थे बिजली लगाने में, तो दिया नहीं लगाए. बिजली के अंधेला में दिक्कतें होता है. برای این روستاییان که بسیاری از اونا فقیر هستند و سواد خوندن و نوشتن ندارند، خارج از تصوره که مشکلاتشون رو نزد بوروکراسی پیچیده و غالباً فاسد هندوستان ببرند. So poor in general and tribals in particular, they feel more comfortable telling the story, speaking up rather than writing. Yeah. But if you create a communication platform where entry barrier is lower, they have that passion, that pain, that suffering. The real storytellers tell their stories in a fantastic way. تا امروز سیجینت تقریباً 1400 گزارش خبری عرضه کرده که مورد تایید گزارشگران حرفه‌ای بوده و تقریباً روزی 200 تماس تلفنی در پاسخ به گزارش‌ها دریافت می‌کنه. در بزرگترین دموکراسی جهان گوشه‌هایی در هندوستان وجود داره که مردم اون برای رساندن صدای خودشون باید تقلا کنن. سیجینت میکوشه سکویی برای این صداهای منزوی فراهم کنه و با متصل کردن مردم به همدیگه نه تنها در سطح محلی بلکه در سراسر دنیا بر روی فاصله ها پل بزنه.
के माध्यम से CG नेट सोरा में हमने जितना भी अपना योगदान दिया है, उसके तहत हम कई लोगों को जानते हैं जो दूसरे देश में रहते हैं, ऐसे लोगों को भी जानते हैं। तो ये तो बड़ा उपलब्धि हम मानते हैं कि अपना स्वजाति भाई को ही स्वजाति भाई नहीं कहा जा सकता है, बल्कि इस तरह से कामों में जुड़े हैं वो भी हमारा भाई है। मेरा नाम अनीता डावर है और मैं एक आदिवासी गीत है जो गांव की समस्याओं को लेकर उनके मुद्दों को लेकर बनाया हुआ है, वो मैं आपके सामने सुनाना चाहूँगी। आमू एकता वाला छेरे घूमी घूमी जाए, आमू एकता वाला छेरे घूमी घूमी जाए, आमू संगुट वाला छेरे घूमी घूमी जाए, आमू संगुट वाला छेरे घूमी घूमी जाए, घूमी घूमी जाए मो घूमी घूमी जाए, घूमी घूमी जाए मो घूमी।